طور کامل آمادگی مقابله با تهاجمات مجدد این رژیم رو داریم. ما کاملا آمادگی داریم و من امیدوار هستم که یک همچین دیوانگی توسط رژیم صهیونیستی صورت نگیره. نتیجه اون یک جنگ فراگیر خواهد بود. البته ما به مسیر دیپلماسی ادامه میدیم. ما با کشورهای منطقه در تماس مرتب هستیم. با دوستان خودمون مثل چین مشورت‌های مرتب داریم.